حتما تا حالا شنیدین که یکی از نزدیکان و آشناهای شما گفته من غلظت خون دارم و دارم براش فلان اقدام درمانی رو انجام میدم، و یا شاید خود شما همین مشکل رو دارین و دنبال اطلاعات معتبری در این زمینه هست. دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری داخلی. توی این ویدیو میخوام درباره تشخیص و درمان غلظت خون صحبت کنم. اگر علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. اولین کار اینه که تعریف دقیقی از این مشکل داشته باشید. این مسئله خیلی مهمه، چون خیلی افراد بدون در نظر گرفتن تعریف دقیق این مسئله برای خودشون و به خیال خودشون برچسب غلظت خون رو به بیمار میزنن و اون شخص هم یه عمر ذهنش درگیر این مشکله و کلی وقت و هزینه برای درمان این به ظاهر مشکل میکنه، در صورتی که اصلا مبتلا به غلظت خون نیست. و از طرف دیگه ممکنه فردی واقعا مبتلا به غلظت خون باشه و نوع خطرناکی هم از اون رو هم داشته باشه، ولی چون فرد غیر صلاحیت داری در مورد وضعیت اون بیمار اظهار نظر کرده، باعث شده به موقع به متخصص داخلی و یا خون ارجاع نشه و دچار مشکلاتی از این بابت بشه، و یا اینکه واقعا دچار غلظت خون هست و نوع خشکیمش رو هم داره ولی درمان‌های درست و معتبری براش انجام نمیشه. به همین دلیل حتما لازمه تشخیص و درمان این مسئله رو که اصلا اون فرد مبتلا به این مشکل هست یا نه و اگه هست قدم بعدی چی باشه رو به پزشک متخصص داخلی یا متخصص خون بسپارین تا از این جور اتفاقات جلوگیری بشه. خب حالا غلظت خون یعنی چی؟ همونطور که از اسمش مشخصه، وقتی تعداد گروه‌های قرمز خون فرد بالا میره، ذهنیت غلظت خون برای ما تداعی میشه. ولی پزشکای متخصص داخلی همیشه به تعریف استاندارد غلظت خون مراجعه میکنند که مراجع معتبر بین‌المللی و اساتید این رشته برای این مشکل تعریف کردن. اگه هموگلوبین آقایی از 16.5 بالاتر باشه و هموگلوبین خانمی از 16 بالاتر باشه که در آزمایش روتین تست خون هموگلوبین رو به HP نمایش میدن، و اگه هماتوکریت آقایی بیش از 49% و خانمی بیش از 48% باشه که در آزمایش روتین تست خون به HCT نمایش داده میشه، ما به این فرد میگیم دچار غلظت خون هست که در جامعه پزشکی ما این مشکل رو به غلظت خون نمیشناسیم و به پلیسایتمی میشناسیم که در انگلیسی یعنی افزایش تعداد گلوبول‌های قرمز، و اصطلاح غلظت خون بیشتر در عموم مردم بیان میشه. پس تشخیصش خیلی راحته و شما خودتون هم با دیدن نمونه آزمایش خون که به CBC معروفه و همه جا در دسترس هست میتونید ارزیابی کنید که این شخص دچار غلظت خون هست یا نه. هموگلوبین پروتئینیه که اکسیژن رو حمل میکنه و معیار کمخونی ما بر اساس همین معیار است. هماتوکریت به معنای درصد گلوبول‌های قرمز خون در واحد حجم خون. در مواردی که اون آیتم ها کمی بالا هست ولی به حدی که من گفتم نمیرسه، شامل تعریف غلظت خون نمیشه. البته اکثر هموطنان قضاوت درباره این مسئله رو به پزشکشون میسپارن، ولی به هر حال هستن افرادی که اظهار نظرهای اشتباهی میکنن. این اختلال بیشتر در بزرگسالان بالای 50 سال دیده میشه، ولی محدوده سنی اون از 15 سال هست تا 90 سال. پس در زیر 15 سال ها خیلی کم دیده میشه و بیشتر هم در آقایون هست تا خانم ها. از نظر علائم بالینی بعضی از بیمارا هیچ علامتی ندارن. بعضی ها ممکنه دچار یه سری علائم مبهم و غیر اختصاصی باشن، مثل خستگی، سردرد، خواب آلودگی، منگی یا تاری دید. بعضی ها هم ممکنه دچار علائم جدی‌تری شده باشن، مثلا یکیش خارش پوست هست، مخصوصا بعد از یه حمام گرم. بی‌حسی، سوزن شدن، احساس داغی و ضعف توی دستها، پاها، بازو و ساق پا، یه احساس سنگینی و یه جور احساس ناراحتی و سوء هاضمه ناحیه بالای شکم بعد از غذا خوردن که به خاطر طحال بزرگ شده هست. خونریزی‌های غیر عادی مثل خونریزی از بینی و لثه، دردناک شدن مفاصل مخصوصا در ناحیه پا، تنگی نفس داشتن مخصوصا وقتی شخص دراز میکشه از دیگر علائم هست. حالا چرا خونمون غلیظ میشه؟ وظیفه گروه‌های قرمز رسوندن اکسیژن به بافت‌هاست. بنابراین هر زمانی که میزان اکسیژن رسانی به بافت‌ها کمتر از میزان مورد نیاز باشه،
بدن سعی میکنه با افزودن بر تعداد گلوله‌های قرمز میزان اکسیژن رسانی به بافت‌ها رو به حد طبیعی برسونه. اما هر علت دیگه هم که باعث کاهش اکسیژن رسانی به بافت‌ها بشه، به همین ترتیب میتونه باعث افزایش غلظت خون و تعداد گلوله‌های قرمز بشه. به طور مثال افرادی که در ارتفاعات بلند زندگی میکنند و یا تمام افرادی که به بیماری‌های مختلف ریوی مبتلا هستند، اکسیژن کمتر از معمول به ریه‌های اونها میرسه و همین مسئله در دراز مدت باعث تحریک واکنش‌های جبرانی بدن و تحریک تولید گلوله‌های قرمز میشه. شاید در اطرافیانتون کسان رو دیده باشید که در حین خواب زیاد خور و پف میکنن. اگه یه شب بالای سر اونها بیدار بمونید، میبینید که حتی گاهی اوقات تنفس اونها برای مدت کوتاهی قطع میشه. این قطع مکرر تنفس باعث افت اکسیژن رسانی به بدن در هنگام خواب میشه و فرآیندهایی در بدن به راه میافتند که تعداد گلوله‌های قرمز رو زیاد میکنه. بدن احساس میکنه که با این کار میتونه کاهش اکسیژن رسانی به بافت‌ها رو جبران کنه. مغز استخوان عضو اصلی تولید سلول‌های قرمز خونه. در مغز قرمز استخوان سلول‌هایی وجود دارن که توانایی تکثیر و تولید مثل اونها خیلی زیاد. این سلول‌ها که سلول‌های پایه یا بنیادی نامیده میشن، دچار تغییر و تحولات تدریجی میشن تا در نهایت به گلوله‌های قرمز تبدیل بشه. میزان تولید گلوله‌های قرمز توسط این سلول‌های بنیادی خونساز تحت کنترل عوامل متعددی قرار داره، به طوری که اگه غلظت خون کم باشه، مثلا به دنبال خونریزی، به سرعت توسط بروز افزایشی در تکثیر این سلول‌ها جبران میشه و برعکس اگه غلظت خون زیاد بشه، روند تولید مثل این سلول‌ها به سرعت کم میشه تا به طور ثانوی تولید گلوله‌های سرخ کاهش پیدا کنه. با این حساب کنترل دقیقی روی غلظت خون وجود داره، اما گاهی فرآیندهای کنترل کننده غلظت خون به هم میریزن و دیگه نمیتونن به دقت غلظت خون رو کنترل کنن. این مسئله میتونه باعث افت غلظت خون به کمتر از حد طبیعی بشه که در اصل کمخونی نام داره و یا برعکس باعث افزایش غلظت خون به بالاتر از حد مجاز بشه. هر یک از این اختلالات میتونن علائم و مشکلات خاص خودشون رو برای بیمار ایجاد کنن و بنابراین باید تحت درمان مناسب قرار بگیرن. پزشک وظیفه داره در مقابل هر غلظت خونی که شامل تعریف بشه تمام علل احتمالی رو بررسی کنه، از علل خطرناک گرفته تا علل کم اهمیت. یکی از دلایل غلظت خون میتونه یکی از انواع سرطان خون باشه. اگه سرطان خونی در کار باشه، معمولاً آیتم های دیگه خون هم دچار مشکل هستن و کبد و طحال بیمار بزرگ میشه و علائم دیگه‌ای مثل فشار خون بالا و لخته در ارگان‌های مختلف ممکنه وجود داشته باشه. و برای اثبات این نوع سرطان خون حتما باید شواهد ژنتیکی خاصی وجود داشته باشه. اگه متخصص خون به سرطان خون شک کنه، به شما پیشنهاد میده که اقدامات بیشتری لازمه که انجام بشه. مثلا ممکنه لازم باشه از استخوان‌های فرد نمونه برداری بشه. مصرف داروهای ادرارآور که باعث کم شدن آب بدن میشه، استفراغ و اسهالی که باعث کم شدن آب بدن شده، مسمومیت با کوبالت از دلایل غیر سرطانی غلظت خون هست. یکی از علل شایع غلظت خون غلیظ بودن خون در سیگاری ها هست. مصرف سیگار چون باعث کم رسیدن اکسیژن به ریه ها میشه، متعاقب اون سلول‌های قرمز بیشتری تولید میشه تا سلول‌های حامل اکسیژن بیشتر بشن. به طور مثال فردی رو در نظر بگیرید که سالها سیگاری بوده. به علت اثرات دود سیگار، گلوله‌های سرخ با دی اکسید کربن اشغال میشن و بنابراین جای کمتری برای حمل و نقل اکسیژن از سوی اونها باقی میمونه. این مسئله در نهایت باعث کاهش اکسیژن رسانی به بافت‌ها میشه و بدن در واکنش تعداد گلوله قرمز رو زیاد میکنه که باعث غلظت خون میشه. به همین دلیل در خیلی از موارد غلظت خون سیگاری ها از افراد عادی بیشتره. زمانی که در آزمایشگاه یا پایگاه‌های سازمان انتقال خون از افراد سیگاری خون گرفته میشه، خون این افراد سیاه‌تر و غلیظ‌تره که در اصل ناشی از همین زیادتر بودن تعداد گلوله قرمز اونهاست.
اما ممکنه علل ژنتیکی و خانوادگی و فامیلی هم برای غلیظت خون وجود داشته باشه. در اصل وظیفه گلبه‌های قرمز تحویل اکسیژن به بافت‌های بدنه، اما بعضی اختلالات ژنتیکی وجود دارن که باعث میشن گلبه‌های قرمز خیلی محکم با اکسیژن بچسبه. در اصل این اتصال به قدری محکمه که دیگه امکان جدا شدن طبیعی اکسیژن از گلبه‌های قرمز و رسیدن اونها به بافت‌ها وجود نداره. این مسئله باعث کاهش اکسیژن رسانی به بافت‌ها میشه و در پی اون بدن از تمام مکانیزم‌های خودش استفاده میکنه تا اون مشکل رو جبران کنه. به همین دلیله که غلیظت خون اینها بالا میره. بیماری‌های مزمن ریه، کسانی که ناهنجاری‌های مادرزادی قلبی دارن، کسانی که آپنه انسدادی تنفسی دارن و توی خواب مسیر تنفس و اکسیژن رسانی ها بسته میشه و کسانی که به دلیل چاقی زیاد گردن مشکل تنفسی دارن از دیگر علل غیر سرطان خون هست. کسانی که یه بیماری کلیوی دارن، مثلا پیوند کلیه شدن، تنگی عروق کلیوی دارن، کیست دارن، انسداد مسیر ادراری دارن، در اینها هم ممکنه غلیظت خون دیده بشه. در واکنش به این مشکلات کلیه ها هورمونی به نام اریتروپوئتین تولید میکنن که باعث افزایش سرعت تکثیر سلولهای خونساز میشه. بعضی سرطان‌های غیرخونی هم هستن که ماده اولیه تولید گلوله قرمز رو ترشح میکنن. گاهی بعضی از تومورهای کلیوی از طریق تولید بیش از حد این هورمون غلیظت خون و تعداد سلولهای قرمز خون رو بیش از اندازه افزایش میدن. تومورهای کبد، تومورهای مغز و تومورهای غده فوق کلیه و سرطانهای رحم ممکنه یکی از علائمشون غلیظت خون باشه. درمان با هورمون‌های مردانه و مصرف داروهایی که دارای هورمون‌های جنسی هستن هم میتونن غلیظت خون رو زیاد کنن. به همین دلیل ورزشکارانی که از داروهای نیروزا و غیرقانونی استفاده میکنن در خطر ابتلا به این بیماری قرار دارن، چون خیلی از داروهایی که ورزشکاران به طور غیر مجاز و به اصطلاح برای دوپینگ به کار میبرن حاوی چنین ترکیباتی هستن. با وجود تمام عللی که توضیح داده شد، در بخش قابل توجهی از بیماران هیچ عامل خاصی برای ابتلا به بیماری پیدا نمیشه. پس همیشه نمیشه انتظار داشت که عامل زمینه‌ساز مشخص و شناخته شده‌ای برای بیماری قابل کشف باشه. این بیماری به هر علتی که ایجاد شده باشه عوارضی رو برای بیمار در پی خواهد داشت. وقتی که خون غلیظ میشه دیگه نمیتونه به راحتی درون عروق بدن جریان داشته باشه و این مسئله باعث کاهش خونرسانی به قسمت‌های مختلف میشه. به طور مثال افراد مبتلا به غلیظت بالای خون دچار کاهش خونرسانی به مغز هستند و بنابراین خواب‌آلودگی دارن. همونطوری که گفته شد سرگیجه، سردرد، اختلالات بینایی و حتی وزوزه گوش از دیگر علائمی هست که در پی ابتلا به این بیماری در فرد ایجاد میشه. در بعضی بیماران به علت سکون و کند شدن جریان خون در عروق لخته میشه. این لخته شدن خون در عروق گاهی خطرات جانی ناگواری رو برای فرد در پی داره. کبود شدن بدن، گلگون و سرخ بودن صورت، خون دماغ و یا خونریزی گوارشی هم به همین علت ایجاد میشه. در خیلی از این بیماران فشار خون بالاتر از حالت عادی است. بالا رفتن غلیظت خون باعث میشه که سطح اسید اوریک خون بالا بره. این مسئله باعث میشه که فرد مستعد ابتلا به نقرس و سنگ کلیه بشه. به دلایل مختلف این افراد مستعد ابتلا به زخم دم هستند. بعضیا معتقدند که احتمال ابتلا به برخی بدخیمیای خونی در سن بالا وجود داره، گرچه احتمالش کم. از نظر درمان اگه علت غلیظت خون اون عامل سرطان خون باشه که کلا غیر قابل درمانه، ولی با داروهایی که هست میشه مشکلات مریض رو کنترل کرد. ولی اگه علل ثانویه در کار باشه، با رفع اون علل خود به خود مشکل غلیظت خون رفع میشه. مگه مواردی که بیمار دچار سرطان خون نیست و علل ثانویه قابل رفعی هم براش پیدا نشده که برای اینها چند تا امکان درمانی وجود داره تا بشه علائم و عوارض این مشکل رو کنترل کرد. مراحل درمانی بر اساس وضعیت هر بیمار متفاوته و
به سن بیمار، مدت بیماری، علت غلظت خون، عوارض و فعالیت در زمان ابتلا به این بیماری بستگی داره. این اختلال گاهی سالها به طول می‌انجامه و سیر بالینی کندی داره، به طوری که بیمار ممکنه چندین دهه از عمر خودش رو با این بیماری سپری کنه. به هر حال برای پیشگیری و به حداقل رسوندن عوارضی که گفته شد، بهتر هرچه سریعتر سطح غلظت خون به حد عادی برگرد. بهترین روش درمان اهدای منظم خونه. این کار به قدری تکرار میشه که بدن فرد دچار فقر آهن بشه و به علت کمبود آهن دیگه قادر به ادامه خونرسانی بیش از حد نباشه. پس از رسیدن به این مرحله اهدای خون هر 3 ماه یک بار تکرار میشه. اگه سوال براتون ایجاد شده حجامت کنیم یا نه، باید بگم در زمانهای قدیم که این روش‌های علمی و ایمن خونگیری نبود، پزشکان با تجربه تشخیص میدادن که بیمار دچار غلظت خون هست و راهی که به ذهنشون میرسید حجامت بود. ولی الان اولا تشخیص‌های دقیق‌تری انجام میشه و میشه فهمید دقیقاً کی غلظت خون داره یا نداره. و دوم اینکه اگه واقعا کسی غلظت خون داشته باشه و خون دادن براش لازم باشه، خونگیری خیلی روش ایمن‌تر و سالم‌تر و علمی‌تری هست و حجامت توصیه نمیشه. ولی خب اصل داستان حجامت از همین غلظت خون شروع شده، ولی الان غلظت خون فراموش شده و به یه دلایلی حجامت میکنن که اصلا پایه علمی که نداره، هیچ بی جهت فرد رو در معرض انواع مشکلات هم قرار میده. در مورد حجامت صحبت زیاده که انشاءالله بعدا بیشتر صحبت میکنم. پزشکان در کنار روش اهدای خون از روش‌های درمانی دیگه هم استفاده میکنن. به طور مثال با تجویز داروهای نظیر آسپرین و غیره احتمال لخته شدن خون رو کم میکنه. در مورد آسپرین باید بگم به تمام کسانی که غلظت خونی دارن که شامل تعریف میشه توصیه شده از آسپرین استفاده بکنن، مگر اینکه کنتراندیکاسیون خاصی وجود داشته باشه که نباید مصرف کنن. یکی از مهمترین این استثناها کسانی هستند که پلاکتشون از 1 میلیون بیشتر است. پیشنهاد میشه هر گونه مصرف آسپرین برای این منظور حتما با تجویز پزشک باشه. ممکنه مصرف بیجای آسپرین برای شما مشکلاتی ایجاد کنه که مهمترین اونها خونریزی‌های گوارشی است. گاهی برای کنترل مناسب بیماری نیاز به استفاده از برخی داروهای شیمی درمانی. یه متخصص خون مجرب در این زمینه به راحتی میتونه بیماری رو کنترل کنه و اطلاعات کافی در مورد وضعیت خاص شما بهتون ارائه کنه. از داروهای دیگه مثل آلوپرینول برای کم کردن سطح اسیدوریک، داروهای ضد خارش، داروهای ضد اسید برای مهار تولید بیش از حد اسید معده هم استفاده میشه. پس از شروع درمان بیمار میتونه فعالیت عادی زندگیشو داشته باشه. از نظر اینکه میپرسن آیا تغذیه نقشی در این مشکل داره یا نه، باید عرض کنم نوع تغذیه دخالتی توی این مشکل نداره، ولی توصیه شده برای حفظ مایعات بدن در حد مطلوب به حد کافی مایعات مصرف بشه. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جواب سوالتون رو بدم.